امروز قراره توی آلفاتک گوشی تا 10 میلیون معرفی بکنیم، ولی با یه فرق خیلی کوچیکی که 5 تا فیلتر براتون گذاشتیم که دیگه با خیال راحت این گوشی ها رو انتخاب بکنیم که قراره توی 5 بخش مهم، یعنی CPU و حافظه، صفحه نمایش، باتری، قیمت و دوربین، هر بخش 2 امتیاز بدیم و ببینیم کدوم گوشی امتیاز بالاتری میگیره و ارزش خرید بیشتری توی بازه 10 میلیون داره. بزن بریم. سلام به قندای عسل. سلام عزیزای دل. گلاب، خیلی خوش اومدید به ویدیوی جدید خودتون. ارادت فراوان. حالتون قربان چطوره؟ شما. امیدوارم که حالتون فوق‌العاده خوب باشه. امروز قراره که تا 10 تومن بریم ببینیم آقا این بازار بلبشو و رجیستری اینا چی هست و چه خبره. گلچین کردیم، یه دونه گلچین خاص، یه دونه چیز خاص هم آوردیم براتون، یه برنده که خیلی نام آشناس به جای برند دیگه که واقعا خرابی خیلی ازش دیدیم. خدایی همین امروز هم دوباره یه دونه دیگه دیدیم ازش. بریم سراغ 5 تا 10 میلیون بازه‌ای که این گوشی‌های پرفروش هست. خب بالاخره معمولا میگن آقا ما زیاد نمی‌خوایم هزینه بکنیم، استفاده معمول داریم و این شکلی و اینجوری. بریم سراغ اولین گوشی که سری ایکسش هم اومده. ما اینجا ردمی آتیریو داریم با یه حافظه 4 و با حافظه 128 رم 4 که یه سی پی یو هلیو جی 36 داره که ما اینجا یه صفحه نمایش IPS LCD داریم که 90 هرتزیه و خب صفحه نمایش اوکی داره و کارو راحت برامون در میاره. سایزش چقدره؟ 6 و 7 اینچه که هولوش 600 نیت هم روشنایی صفحه نمایش داره. قیمت فوق العاده خوبی داره. قیمت هولوش 5.5 و نیمه که ما با حافظه بیشتر هم میتونیم این گوشی رو داشته باشیم، ولی خب اگه خواستی بیشتر حافظه داشته باشی قطعا باید بری سراغ گوشی‌های دیگه. پس ما آقا این نسخه 428 شو برای شما آوردیم، معرفی کردیم. دوربینش هم بخوام براتون بگم، یه دوربین 8 مگاپیکسلی که داره فقط برای ثبت لحظاته، اونقدر نمیشه مانور بدی. یه دوربین سلفی 5 هم داره که از آینه ضعیف‌تره. آره تقریبا از آینه ضعیف‌تره که بخوای خودتو ببینی، ولی خب اوکیه واقعا برای ثبت لحظات یا اصلا کسی که آقا نخواد اصلا دوربین استفاده بکنه، این گوشی بهترین پیشنهادیه که آلفاتک میتونه به شما بده. امتیازش هم قراره بدیم که ما یه امتیاز سرهمبندی میکنیم 5 تا قسمته که شد قیمت و باتری و دوربین و صفحه نمایش. باتری هم نگفتم براتون، یه باتری 5010 وات داره که میگم همه چی نرمال، همه چی پایین رده دیگه. خب اسمش هم هست دیگه، ردمی آتیری. بریم سراغ امتیازدهی. امیر امتیاز بدیم. 428 به نظرم دو رو میگیره. 428 خب اینجا باید با سی پی یو یکی بدیم. آره. یا اینجوری بگیم که دو البته قیمتش همون 1.5 کافیه. 1.5 به نظرم اوکیه. صفحه نمایشش 2 رو راحت میگیره. آره حالا درسته یه ذره روشناییش کمتره ولی خب حالا ما میپذیریم. دوربین شما سر فیلم برداریش بیشتر مورد یک به نظرم بسشه. آره چون یه تک به نظرم یک بسشه. باتریش هم که اوکیه. شارژرش حالا میشه چیز کرد ولی خب بسه دیگه. به خاطر شارژرش نیم کم بکنیم. 1.5 جهنم. اینم به خاطر شما و قیمتش هم که دیگه چون شیائومی قیمت مناسبی داره. قیمتش به نظرم خوبه. و یه جنبندی هم آخر سر میکنیم دیگه از 10 و فیلترینگ شدید خیلی چیز آلفاتک رد بشه دیگه، خودتون دیگه اونجا حساب کتاب برای خودتون بکنید. این رنج قیمت این گوشی هست و اینا. بریم سراغ گوشی بعدی. دقیقاً تفاوتی که توی این ویدیو هست و این تخت شاسی آلفاتکی که اینجا میبینید به خاطر همینه. ما کاغذ رو گذاشتیم که امتیازا یادمون نره و در آخر جمع بزنیم. گوشی بعدی ردمی 14 سیه که نسل بعدی 13 سیه که پارسال معرفی شد. یه طراحی خیلی خوشگل و رنگول پنگول داره، دقیقاً مثل آتیریه، دقیقاً قاب دوربین و ایناش، اما خب در پشت خیلی جذابتر با رنگای خیلی خوشگلتر و فانتزی تری داره. این گوشی یه صفحه نمایش IPS LCD داره از نوع 120 هرتز که رفرش ریت همون 120 هرتز داره. نیتشو خواستم بگم، یه روشنایی صفحه 600 نیتی داره که توی صفحه نمایش حالا آخر سر
امتیازه رو میدیم. من از این قسمت بگذرم که میتونیم توی 8256 و 428 این گوشی رو داشته باشیم با یه پردازنده هلیو جی 81 اولترا. و دوربینش رو بخوام واسهتون بگم 3 تا لنز داره که یکیشون یه عدسی کمکیه و لنز اصلی 50 و یه 2 مگاپیکسلی کنارش داریم که با سلفی 13 مگاپیکسلی که داره مجموعاً تا 80 فریم واسمون فیلم برداری میکنه. به باتری که برسیم، باتری یه مقدار بالاتره، 5160 میلی آمپره و آداپتور 18 واتی که همراهش هست. قیمتش رو بخوام واسهتون بگم، این گوشی رو میتونید از 7 میلیون تا 8600 تهیه بکنید و حالا بسته به حافظه‌ای که میخواید قیمتش رو داشته باشیم. من میکروفون گرفتم تو دستم چون اگه ببینید آلارم باتری میزنه، میخوام دستم باشه خاموش شد دیگه هندلش بکنیم. آره بریم واسه امتیازدهی. اول ببین که حافظه و سی پی یوشو میتونیم 2 بدیم با توجه به قیمتی که داره. آره صفحه نمایشم آی پی اس استفاده کرده، مقاومت خوبی داره، اینم 2 میگیره. توی دوربین هم 1.5 بدیم، 1.5 بدیم. باتری هم 2 رو میگیره. قیمتش هم که میگم 1.5 بدیم. آره 1.5 بدیم، یه مقدار بالا نسبت به متریال ساختش. همچین بیگینگی. آره بریم سراغ گوشی بعدی. گوشی بعدی که از برند سامسونگ و خب تعریف آلفاتک هم که زیاد در مورد پشتش بوده و اینکه آسف 5 ما میگن سامسونگ دوست نداریم ولی دوست داریم. آسف 5 اس. ما این گوشی رو 464 داریم، 628 داریم که توی قیمت‌های مختلف میتونید هزینه بکنید، بستگی به خودتون داره دیگه. بله. یک کمتر ما بیشتر روی 464ش اومدیم معرفی کردیم و مانور دادیم و این گوشی اسنپ دراگون داره ها برای سی پی یو که 686 نانومتریه. بسته. آره به نظر من دیگه اصلا کاری به بقیه‌اش نداشته باشیم. ولی جدای از شوخی یه صفحه نمایش PLS LCD داره که 90 هرتزیه که 6 و 7 اینچی داره که واقعا صفحه نمایش خوبی داره. در ضمن چی بگم، حالا خوبه نه که مثلا بگه آقا رفرش ریتش بالا و نمیدونم تراکم پیکسلش بالاه، نه، این گوشی از نظر محکمی و اینا واقعا محکمه چون نوع صفحه نمایشش لوس نیست دیگه. آره مرد لات. آره امولد نیست. آره و میریم سراغ دوربینش که ما اینجا 3 تا لنز داریم. 3 تا لنزی که 50 مگاپیکسلی مین، ببخشید مگا تصانعی مین و یه دو برای عمق میدان و برای عکسای ماکرو که خب واقعا دوربین نسبتا خوبی داره، عکسای بهتری میتونید نسبت به سری‌های قبلی بگیرید و یه لنز سلفی 13 مگاپیکسلی هم داریم که فیلم برداری جفتشون 80 30 فریم. البته که 60 فریم هم برای دوربین اصلی اینجا ما ساپورت میکنه و میتونید استفاده بکنید. خب دیگه یه مقدار روونتر میشه دیگه. و بریم سراغ باتری 5000 داریم ما و یه شارژر 25 واتی که سامسونگ اومده برای میان رده ها یا همون پایین رده ها استفاده کرده که توی میان رده ها ما همین 25 وات داریم که واقعا خوبه. بریم سراغ قیمتش. قیمت اینجا ما 464 داشتیم و 628 که هولوشه 6.5 قیمتش هست تا 8200 که میگم ما بیشتر روی 464ش مانور بدیم. بریم همین امتیاز بدیم ببینیم که آقا این گوشی چند مرده. من میگم اینو 3 بدیم. حافظه و سی پی یو که 2 رو کامل میگیره. صفحه نمایش میتونست بهتر آره میتونست بهتر باشه، حداقل 120 هرتز رو باید میذاشت دیگه، ولی خب 1.5 میدیم. آره من میگم 1.5 بدیم چون حیف. دوربینش 2 میگیره، باتری که 100% 2 و قیمت هم که آره واقعا 2 رو میگیره، ولی حالا به خاطر 628 حالا یه مقداری میشه فکر کرد، ولی میگم ما بیشتر روی 464ش مانو بدیم. بریم سراغ گوشی بعدی. ردمی، گوشی که ما پدرش رو در آوردیم دیگه انقدر که پیشنهاد دادیم. ردمی نوت 13 4G که 8256 رو بهتون پیشنهاد میدیم، پایینترش ارزش خرید نداره که یه سی پی یو اسنپ دراگون یه سی پی یو اسنپ دراگون 685 داریم از نوع 6 نانومتری و صفحه نمایش 2 رو بده. یه امولد 120 هرتز 1800 نیتی که بازم 2 رو بهش میدیم و از دوربین سگانه 100 مگاپیکسل 8 و 2 مگا تصانه که توی لنز سلفی هم یه 16 مگا تصانه ای داریم که میتونیم اینا رو 1080 30 فریم فیلم برداری بکنیم که اینجا نقطه ضعف این گوشی همینه که چرا 60 فریم
نداره، ساپورت نمیکنه. آره چرا واقعا نمیکنه؟ اینجا ما 1 میدیم چون که باید داشته باشه و عکسش خوبه ولی واقعا فیلم برداشت باید قوی‌تر و 5033 واتی که آداپتور همراهش هست. اصلا به خاطر همین که آداپتور همراهش هست ما 2 رو میدیم. میتونستیم تو A050S به خاطر عدم وجود آداپتور 1 بدیم ولی خب حیف بود چون 25 وات بود اوکی بود و قیمت هولوش 9 میلیون و 600 700 داره که همون 700 دیگه قیمت خیلی پایین هم دیگه باید تعجب بکنید که گوشیه که واقعا ارزش خرید داره و قیمتش هم بزن 2. آره قیمتش واقعا 2 رو امتیازشو میگیره. و گوشی آخری که تعجب مخاطبا رو قراره برانگیخته. گوشی بعدی ما خیلی کنج و کو کردیم و خدای کنج و کو همون کاوش منظور خب کردیم که آقا کدومو بذاریم، A15 بذاریم، نمیدونم چیز دیگه بذاریم و A15 رو به این دلیل نگذاشتیم که آقا پیدیش میسوزه. آقا چرا نمیخواید به ما اعتماد بکنید تو این موضوع؟ حالا شما درست دارید، ببینید قرار نیست از 100 تا 100 تا خراب باشه که از 100 تا ممکنه 5 دونه 6 دونه 10 دونه خراب باشه و اینا ما مرتب میان بهمون مراجعه میکنن. یه ویدیو شورت واسهتون ساختیم پیدیش سوخته بود، دیروزم یکی آورده بود باز پیدیش سوخته بود. پس شما وقتی میخواین بخرین باید هزینه‌ای بکنید که بدون ریسک باشه یا حداقل ریسکش نزدیک به 0 باشه. دقیقاً به خاطر همین A15 رو نذاشتیم و چیکار کردیم؟ اومدیم از هواوی، حالا هواوی که نه جدا شدن از هم، آنر X8A چه خارجی 8A و اینجا ما یه دونه هلیو G88 داریم برای سی پی یو که 12 نانومتریه ولی خب اونجا رم 8 حافظه 128 داریم ما و از نظر طراحی واقعا گوشی زیبایی، خیلی خوشگله، واقعا خیلی زیباه. بخوای مقایسه بکنیم با رقیبش توی هم قیمت خودش همون نوت 13 یا A15 واقعا خوشگل‌تر است. هم نوت 13 هم A15 سامسونگ که خب واقعا ارزش خرید بالایی داره. سراغ صفحه نمایشش که بخوایم بریم IPS 90 هرتزیه که 6 و 7 اینچه و اونقدر بریز و به پاش نکرده، میتونه حالا بیاد یه مقدار بالاتر ولی به نظرم هواوی برندیه که امیر حد نرمال رو نگه میداره. دقیقاً. الان مثلا نوت 13 که الان گفتیم یه دونه 120 هرتزه که از اون طرف مثلا اومده توی آقا دوربینش مثلا اینقدر پایین گذاشته. خب این به نظرم زیاده رویه ولی خب اینجا واقعا کلا هواوی نرمال حد نرمال رو رعایت میکنه. بریم سراغ دوربینی که ما اینجا 3 تا لنز داریم. لنز مین اصلی 100 مگاپیکسلی و 5 و یه دونه 2 مگاپیکسلی که ما اینجا بازم 1080 CFD ما ساپورت میکنه و لنز سلفی 16 مگاپیکسلی. از این نظر با نوت 13 کاملا برابری میکنه. ولی خب میخوایم بریم سراغ باتری که 4500 و البته که همین 4500 وزنش هم سبکتر کرده و هولوش 170 80 گرمه که واقعا هم خوش دسته هم خیلی سبکتر نسبت به نوت 13. شارژری که به کار برده داخلش 22.5 واته که خب توی نیم ساعت 50% اوکی فول میشه. بخوایم مقایسه بکنیم حالا با رقیبش نوت 13 یا مثلا A15 از نظر شارژری اوکیه، اونقدر ضعیف نیست، شاید مثلا در حد 5 دقیقه، حالا 5 دقیقه به جایی نمیخوره. قیمتی که داره این گوشی هولوش 9910 تومنه که البته ناگفته نماند که واقعا هواوی طول عمرش حتی نسبت به سامسونگی که ما میگیم طول عمرش بالاتره واقعا طول عمر بیشتری داره دیگه، فرق نمیکنه هواوی باشه یا آنر باشه. بریم امتیاز بدیم امیر. بریم سراغ بخش آخر و جمع‌بندی امتیازهای امتیاز این گوشی هم بدیم. ما اینجا توی سی پی یو و حافظه ببین سی پی یو میتونست اسنپ باشه. آره نمیدونم حالا قرارداد بحث بریز و به پاشه نیست. یه جایی بخوام بگم حالا مثال که اونجوری نمیشه زد ولی مثالش رو بخوام بگم آقا مثل اپل شاید مثلا میگه سی پی یوش اونقدر قوی نیست یا مثلا رمش پایینه ولی با هم مچن. این مچ بودنه به نظرم حالا خب ما 1.5 میدیم. آره دیگه کمتر از این نمیشه. صفحه نمایش هم میشد بیشتر بذاره. 1 بدیم یا 1.5؟ من میگم 1.25 بدیم که دیگه بینش باشه. پس ماشین حساب آماده بکن. برای دوربینش هم بازم همون به نظرم دوربینو میتونیم بدیم. دوربینو 2 میتونیم بدیم. خب نه توی نوت 13 1 دادیم ما. به خاطر خب نوت 13 از اونور سی پی یو بهتری داشت به خاطر همین 25 بدیم که کسی حداقل از اون بیشتر باشه. دل دردیه دیگه. باتری هم ما 1.5 میدیم.
باتری هم 1.5، ولی خب بعد وزن سبک هم در نظر بگیری یا آره آفرین 2 میدیم. ما 2 میدیم وزن سبک، ولی قیمت رو 1.5 میدیم. اینم 1.25 بزن. اینم 1.25 ما که دیگه ماشین حسابو در آوردیم. آره. خب بریم سراغ بریم یه جنبندی. واله ببینیم. بریم سراغ جنبندی و پشت امتیاز. صحنه اوکی بابا واله. آره. بریم یه واله ببینیم جنبندی. بذار ماشین ردمی حسابو آتیری در من بیاریم. میخونم تو بزن و ببینیم که چه خبر بوده. می‌کنم بچه‌ها که- شما هم امیدوارم که امتیاز داده باشین همزمان با ما. نظرتون هم تو کامنت ها واسمون بنویسید. ردمی آتیری توی سی پی یو 1.5 دادیم، صفحه نمایش رو 2 دادیم، دوربین رو 1 دادیم، باتری رو 1.5 و قیمت رو 2 دادیم. خب چقدر شد؟ نمره 8 رو میگیره. 8 از 10. 8 از 10 رو میگیره. بریم سراغ گوشه بعدی. 14 گوشه سی بعدی. و ما 2 دادیم دو، حافظه، یه 2 صفحه نمایش، یه 1.5 دوربین، یه 2 باتری یه دو و یه 1.5 قیمت که میشه 9. باری کلا. نمره خوبی گرفته. و آصف 5S حافظه 2 دادیم و سی پی یو، صفحه نمایش 1.5، دوربین 2، باتری 2 و قیمت 2. 9.5 واقعا ارزش بزن خرید از خوبی قشنگ داره. رو. واقعا امتیاز خوبی گرفته. نوت 13. آقا اینو دیگه جمع نزنیم خدا وکیلی. یه 2 اینجا، یه 2 اینجا، 4، یه 1 5 و یه 4 هم اونور 9 باز دادیم. اینجا دیگه باید جمع X8 رو واقعا باید جمع بزنیم. سی پی یو 1.5 دادیم، صفحه نمایش 1.25، دوربین 1.25، باتری 2 و قیمت 1.25. 7.25. واقعا در خلق این گوشی چاپ شده. آره. خب ببینید نمره ها رو من یه بار واسهتون بخونم از پایین به بالا. آتیری 8، 14 سی 9، آصف 5S 9.5، نوت 13 9 و X8A 7.25. دیگه قیمتاشون هم که واسهتون گفتیم دیگه. تصمیم گیری با شماست. من میخوام حق وتو کنم یه نمره بدم به X8. آره X8 چون واقعا هم 8.25ش کنم چون واقعا میگم کیفیت ساختش و اینکه مچه و اینکه طول عمر واقعا بالاتری نسبت به بقیه گوشی‌ها داره. به نظر من ارزش خرید خیلی بیشتری داره. اینم باید بگیم که یه مقداری نسبت به گوشی‌های دیگه مخصوصا سامسونگ و شیائومی لوازم جانبی کمتری داره. بله. ولی از نظر اینکه آقا خرابی یا مثلا تعمیرات یا قطعاتش کم باشه نه، هیچ فرقی با اون بقیه نداره. سر لوازمشه. ولی واقعا اگر دنبال یه گوشی هستی که خوش دست باشه یا مثلا سبک باشه و طول عمر بالا داشته باشه، اونقدرم نخوای از سی پی یو ایناش استفاده بکنی، واقعا ارزش خرید خوبی داره. بقیه گوشی هم که قبلا براتون تعریف کردیم، حالا باز یه ریزم بریم. آتیری گوشی نرمال خیلی خیلی پایینه، استفاده خیلی معمولی بعد ازش داشته باشی، به درد بازی اینا اصلا نمیخوره. 4 دستی باز یه مقدار بهتره، مخصوصا اگه بخوای دست بچه بدی یه 4 تا بازی روش بریزه. اسنپیه 4 دستی. آره اونجوری هم میشه. توهین نباشه، منظورم اینه که استفادهش اونجوریه. بله. بیشتر آصف 5S گوشیه که خب احتمال زیاد طول عمر بالاتری داره، ولی اونجوری نمیتونی روی بازی روش مانو بری چون رم پایینی داره. نوت 13 از نظر بازی کردن، از نظر اینکه شما بخوای گوشی دوم در کنار مثلا اگه آیفون داری باشه، گوشی اندروید داشته باشی که بتونی آقا 4 تا نرم افزار روش نصب بکنی، واقعا گوشی خوبیه. عکسای خیلی خوبی هم میگیره با لنز اصلیش. هانرم که گفتیم براتون خیلی خوش اومد. دیگه تصمیم گیری با شما دیگه. انتخابتون رو توی این بازه واسمون بنویسید. اگه گوشی دیگه ای هم انتخابتونه اونم واسمون بذارید ما ببینیم چیه، نظر شما چیه و ما از شما یاد بگیریم. خیلی دوستتون داریم، خیلی عاشقتونیم. ما که به فکر شماییم. شما هم به ما یه حمایت کوچیک بکن، فقط الفاتگو کانال رو سابسکرایب کنید. دمتون گرم. ویدیو رو لایکش کنین، زنگوله بزنین روی آل. خیلی دوستتون داریم، خیلی عاشقتونیم. حتما توی کامنت ها کلی به ما انرژی بدید یا بگی آقا من میخوام اینقدر هزینه بکنم، بین این گوشی که خودت حالا فکر کردی یا این گوشی که ما معرفی کردیم موندی، کاری نداره. پیام میدی، کامنت میذاری، ما راحت راهنمایی میکنیم مثل بقیه کامنت. عاشقتونیم، مراقب خودتون خیلی باشید. خدا نگهدار. دارم ضعف میکنم. خداحافظ. ان شاءالله که صدام گرفته باشه. گرفته. خیلی گوشی خوبیه خدایی. تازه هانر X8B فوق العاده خوشگل تره.